سلام به همه بینندگان عزیز، به کانال آموزشی فنیکده خوش اومدید. خب ویدیو امروز ما ساخت یک پکنیک یا چراغ کمپ هست که بتونه با هر نوع سوختی از جمله اسپری حشره‌کش، خوشبو کننده، گاز فندک پرکن و اسپری چسب 123 بتونه کار کنه. برای شروع کار احتیاج به یک شیر پکنیکی داریم که بهتر نوع تهیه کنید. قیمتش حدوداً 100,000 تومان هست و همچنین یک واشر آهنی سایز 22 و 3 تا مفتول فلزی به طول 15 تا 20 سانتی متر برای پایه چراغمون. تو این قسمت 3 تا مفتول رو مطابق ویدیو به 3 تا ضلع لبه واشرمون بایستی جوش بدیم. فقط دقت داشته باشید که مفتول ها به طور مساوی تو 3 ضلع دایره شکل واشر جوش بخوره که بعداً چراغمون مشکل ایستادن نداشته باشه. بعد از ساخت پایه های چراغمون نوبت اینه که شیر پکنیکی روش ببستیم. برای بستن و صفر شدن شیر پکنیکی احتیاج به یک زانویی چدنی 1/2 اینچ یا سایز 2 داریم. برای اینکه زانویی بهتر بسته بشه روی سپایه چراغ بهتره که لبه های یک طرف اون رو فرز بگیریم تا موقع صفر شدن به پایه های چراغ گیر نکنه. خب قبل بستن شیر پکنیکی بایستی رزبه اون رو نوار تفلون بزنیم و بعد از سمت بالای واشر مطابق ویدیو شیر پکنیکی رو جا میزنیم و زانویمون رو از سمت پایینی واشر بین سپایه های چراغ به رزبه شیر پکنیکیمون میبستیم و با آچار بایستی خوب و محکم سفتش کنیم که بعداً مشکل نشت گاز نداشته باشیم. بعد بستن شیر پکنیکی روی سپایه‌مون بایستی به سر دیگه زانوی چدنی یک سرشیر برنجی 1/2 اینچ بسته بشه و قبل بستن کافیه که سرشیر برنجی رو تفلون بزنیم و با آچار اونو محکم به زانویمون ببستیمش. قسمت میخوایم یک سری مخصوص که بتونه به انواع اسپره‌های مختلف بخوره و جریان گاز رو آزاد و مهار کنه بسازیم. برای این کار ما از پیچ تنظیم کننده ترمز دوچرخه استفاده میکنیم که از 2 قسمت پیچ و مهره تشکیل میشه و همونطور که میبینید پیچ تنظیم کننده رو به سر یک اسپری گاز فشار میدیم و میبینید که میتونه جریان گاز رو آزاد کنه. حالا برای اینکه بتونیم جلوی نشت گاز رو بگیریم بایستی یک اورنگ لاستیکی برای قسمت بوشن مانند بالای اون بسازیم. برای این کار کافیه که با یک سوزن داغ یک سوراخ کوچک روی یک تیکه تویه بزنیم و بعد تویه بومون رو به شکل دایره شکل که به داخل پیچ تنظیم کننده جا بشه برش بدیم.
استفاده از برش اورنگ لاستیکی اونو داخل پیچ تنظیم ترمز دوچرخه جا میزنیم و بعد دوباره اونو سر یک اسپری فشار میدیم و میبینید که میتونه گاز رو مستقیم به بالا هدایت کنه و از قسمت پایینی اون که اورنگ رو داخلش گذاشتیم هیچ نشت گازی وجود نداره و تونست گاز رو کنترل و مهار کنه. حالا چجوری این کار رو انجام میده؟ اسپراها معمولا دارای گازی با فشار هستن که با کندن سریع مخصوص اونها کافیه که اون قسمت میله مانند رو فشار دیم تا اون گاز مورد نظر از اسپری خارج بشه. خب حالا اینجا این پیچ ترمز ما این کار رو برای ما انجام میده و همانطور که تو ویدیو دیدید خود این پیچ برای عبور سیم ترمز یک سوراخ مستقیم داره و زمانی که ما اورنگ رو تو قسمت پایینی اونجا زدیم این پیچ رو روی میله اسپری فشار میدیم و اورنگ اجازه نمیده گاز رو به اطراف پخش کنه و میتونه گاز رو به سمت بالا کنترل و هدایت کنه. تو این قسمت با یک بسته بوق موتورسیکلت باعث یک قلاب یا کمان برای فشار دادن کپسول های گاز یا فعال کردن مکانیزم گاز کپسول بایستی بسازیم. برای این کار کافیه که یک بسته بوق رو برداریم و به گیری محکم ببستیم. همونطور که تو ویدیو میبینید سر ته این بسته فلزی سوراخ داره و ما بایستی قسمت وسطی اونو با یک مته سایز 6 یک سوراخ بزنیم. این سوراخ برای بسته شدن پیچ تنظیم کننده ترمز دوچرخه است. بعد زدن سوراخ وسط روی بسته بوق پیچ تنظیم کننده ترمز دوچرخه رو مطابق ویدیو روی اون جا میزنیم و با مهره خودش از سمت دیگه بسته بوق سفت میکنیم. بعد بستن پیچ تنظیم ترمز دوچرخه روی بسته بوق نوبت اینه که با یک تکه کش که از توی به موتورسیکلت برشش دادیم مطابق ویدیو این کش رو به دو سر بسته بوق که سوراخ داره ببستیم و بعد بستن توی این قلاب ما اینجوری کار میکنه که زمانی که ما کش رو به ته انواع اسپره ها قلاب میکنیم و قسمت پیچ تنظیم کننده بایستی روی اهرم میله شکل روی اسپرا قرار بگیره. کش باعث میشه کمی فشار به ته قطی وارد کنه و این فشار باعث آزاد شدن گاز داخل اون میشه و این گاز از طریق پیچ تنظیم کننده ماها رو از سر پیچ خارج میشه. موقع بستن کش به دو سر بسته بوق دقت داشته باشید که کش نباید خیلی بلند باشه که در این صورت نمیتونه فشار خیلی مناسبی به ته اسپری وارد کنه و این کار باعث میشه که گاز به خوبی آزاد نشه و همینطور خیلی کوتاه باشه که باعث میشه که فشار خیلی زیادی به اسپری وارد کنه و این کار باعث خرابی اهرم سر اسپری میشه. در این قلاب ما طول کش رو 15 سانت گرفتیم که برای هر مدل اسپری خیلی مناسبه و میبینید که به خوبی گاز رو آزاد میکنه. بعد ساخت قلاب نوبت اینه که خود قلاب رو به سپایه اجاقمون وصلش کنیم. برای این کار ما از یک شلنگ تراز استفاده میکنیم. طولش 50 سانت باشه کافیه و مطابق ویدیو سر شلنگ تراز رو به سرشیر برنجی که روی زانوی چدنی هست وصل میکنیم و با بست محکمش میکنیم و سر دیگه شلنگ تراز رو بایستی به سر پیچ تنظیم کننده ترمز دوچرخه وصل کنیم. اما همونطور که میبینید شلنگ تراز برای این پیچ خیلی بزرگتر است. خب ما برای این کار از شلنگ بنزین موتورسیکلت استفاده میکنیم که به سر پیچ قلاب ما میخوره. شلنگ بنزین رو به سر قلاب وصل میکنیم و با یک بست محکمش میکنیم تا هیچ نشتی نداشته باشه و از سر دیگه شلنگ بنزین رو داخل خود شلنگ ترازمون جا میزنیم و هر دوشون رو با یک بست محکم میکنیم. خب کار اجاق ما به طور کامل
تموم شده. حالا نوبت اینه که یک سر پکنیکی به سر اجاقمون که شیر پکنیکی داره وصل کنیم. فرق نداره کوچیک یا بزرگ، ما از یک سر پکنیکی کوچیک برای این کار استفاده میکنیم. برای شروع کار ما یک کپسول اتم گاز رو که متعلق به یک شعله افکن هست رو به اجاقمون وصل میکنیم. برای این کار کافیه که سر قلاب، منظور همون قسمت پیچ تنظیم کننده ترمز رو روی قسمت بالای کپسول اتم گاز قرار بدیم و کش رو به ته اسپری قلاب کنیم تا جریان گاز کپسول آزاد بشه و میتونید مشاهده کنید که اجاق ما به خوبی کار میکنه. تو این قسمت اجاق رو خاموش میکنیم و کپسول اتم گاز رو ازش جدا میکنیم. حالا نوبت بستن کپسول فندک پرکن هست. برای این کار کپسول فندک پرکن رو مطابق کپسول قبلی با قلاب اجاق وصل میکنیم تا جریان گازش آزاد بشه و میتونید ببینید که به خوبی اجاق ما با گاز این کپسول هم کار میکنه. تو این قسمت برای سومین کپسول ما از اسپری سوسکش استفاده میکنیم. کافیه که سر اسپری سوسکش رو جدا کنیم و قلاب اجاق رو وصل این کپسول کنیم و خودتون میتونید مشاهده کنید که اجاق داره به خوبی با جریان گاز این اسپری سوسکش کار میکنه. خب برای چهارمین بار برای اجاقمون میخوایم از اسپری چسب 1 2 3 استفاده کنیم و خودتون دیگه میتونید مشاهده کنید که اجاق ما با گاز اسپری چسب 1 2 3 داره به خوبی کار میکنه و میسوزه. خب برای آخرین کپسول هم ما از اسپری خوشبو کننده استفاده میکنیم و خودتون میتونید مشاهده کنید. دوستان دو تا کپسول اولی که سوختشون خود گاز مایع البته تصفیه شدهش هست. حالا اینجا شاید براتون سوال پیش بیاد که چرا این اجاق با انواع دیگه کپسول ها از جمله همین اسپری خوشبو کننده کار میکنه. خب جوابش اینه که تو بیشتر ترکیبات این اسپری ها از جمله این خوشبو کننده، حشره‌کش ها، سوسکش ها و حتی خود همین اسپری چسب 1 2 3 از گاز پروپان استفاده میکنن که نوعی از گاز مایع هست که باعث روشن ماندن اجاق میشه. تو این قسمت میخوام یک نکته خیلی مهم رو بهتون بگیم، اونم اینه که شما با این اجاق به خصوص قلاب به خصوصش میتونید هر مدل کپسول خالی رو با گاز مایع مجدد شارژ کنید و ازش استفاده کنید. مثلا در همین ویدیو این کپسول سفید رنگ که خالی از گاز هست متعلق به چسب 1 2 3 هست که میخوایم با گاز مایع شارژش کنیم. کافیه که سرقلاب مخصوص رو به سر این کپسول وصل کنیم. البته برای این کار احتیاج به یک شلنگ به خصوص داریم که بایستی سر این هر دو شلنگ با مهر سرپکنیکی و رابط تزریق که بست شده باشه. این شلنگ رو کافیه که به سر یک پکنیک پر از گاز وصل کنیم و سر دیگرش رو به سر همین شیر اجاق و با باز کردن شیر هر دو اجاق گاز مایع از پکنیک پر وارد اجاق ما و بعدش وارد کپسول خالی میشه و شما میتونید با همین گاز برای همین اجاق استفاده کنید. یا مثلا هر مدل کپسولتون که از جمله اتم گاز یا کپسول فندک پرکنتون که خالی شده با همین روش شارژش کنید. خب دوستان این بود اجاق ما که برای استفاده در کمپ یا کوهنوردی خیلی مناسبه که البته با هر نوع کپسول میتونه کار کنه. خب اگه از ویدیو خوشتون اومد اونو لایک کنید و همچنین کانالمون رو سابسکرایب و تا یک ویدیو دیگه خدا نگهدارتون.